مناطق اقتصادی در واقع کشورها نیستن. حوزه‌های اقتصادی ممکن است یه حوزه اقتصادی مثل اروپا باشه که متحد چند تا کشور یا یک کشور تنها منفرد، یا فرضاً مثلا ژاپن، منطقه آسیا شرقی و چیزایی شبیه این باشن. اینجا هستش که شما نگرش جدید یا دیگری نسبت به اون حوزه پیدا میکنید. من قصد دارم که 7 حوزه اقتصادی رو خدمتتون توضیح بدم که این 7 مورد به ترتیب روی ارزهای خودشون، کالاها و صادراتشون در واقع تأثیر داره و خدماتشون، که کمک کننده است برای تفسیر موقعیت بنیادی این حوزه های اقتصادی و اینکه چه چیزهایی برای این حوزه اقتصادی مهمه. اینکه فرضاً در یک حوزه اقتصادی تولید مهمه، ممکن در حوزه اقتصادی دیگری تولید مهم نباشه. ممکن است سیستم‌های دیگری مهم باشه که من به ترتیب خدمتتون توضیح میدم. حوزه اقتصادی که صحبت می‌کنیم در آمریکای شمالی، قاره آمریکا، کشور ایالات متحده است که تولید ناخالص ملی بالایی داره و به اصطلاح بیشتر تجارت‌هایی رو هم که در واقع تو دنیا انجام میشه از طریق این کشور هست اتفاق میفته. بنیادهایی که بر اقتصاد این کشور مؤثر هستند، بنیادهای به اصطلاح مهمی هستند که گاهی اوقات رو چارچوب‌های دنیا هم تاثیرگذار هستند که مهمترین اونها بانک مرکزی آمریکاست، فدرال رزرو اصطلاحاً هم بهش میگن، که در گرفته از 12 تا بانک مرکزیه که تحت یک کمیته تحت عنوان کمیته فدرال بازار آزاد FOMC Free Open Market Committee اداره میشه و جریان پول رو، چاپ در واقع اسکناس رو، تعیین نرخ سود و چیزهای شبیه این رو بر عهده داره. یکی از بنیادهای موثره. وزارت دارایی آمریکا از جنبه اقتصادیش بسیار موثره. صحبتایی که رؤسای این نهادها میکنن، مینوت‌ها، صورت جلسات و چیزهایی که این مثلا افراد دارن از نظر اقتصادی و تأثیرش روی شاخص‌های گوناگون اقتصادی مثل سهام، مثل ارز و سایر موارد و خدماتشون بسیار مهم است. پس ما به اینها باید توجه بکنیم. چیزی که در حوزه اقتصاد آمریکا باز مهم هستش، سپرده‌های کوتاه مدت یا مدت یا بلند مدت هستش. چطور که نرخ سود در بانک‌های آمریکا افزایش کاهش پیدا بکنه، نشون دهنده این هستش که تورم مابزای اون افزایش یا کاهش پیدا می‌کنه، چون رابطه مستقیمی با هم دارن. من سعیم هست که اینها رو به صورت گذرا و آشنا در حد آشنایی خدمتتون بگم. انشالله به ترتیب قسمت‌های دیگر رو توضیح خدمتتون خواهیم داد. سند خزانه هست. سند خزانه 10 ساله واسه ما مهمه. جزء اوراق بهادار هست. تریجری نوتس اصطلاحاً بهش میگن، همون اوراق قرضه‌ای که بانک مرکزی صادر میکنه. بانک مرکزی، فدرال رزرو، زمانی که اوراق قرضه صادر میکنه در واقع حجم نقدینگی از بازار جمع میکنه که خود به خود نشون دهنده کاهش تورم یا افزایش ضد تورم هست که روی ارزش کالا خدمات در آینده تاثیر داره. سند 10 سالش مهمه واسه بررسی. قراردادهای در واقع یا سپرده‌های 3 ماهه یورو دلار هست. میدونید که از بعد از جنگ جهانی دوم مقدار زیادی پول یا دلار به حوزه اروپا ارساده شد تحت عنوان طرح مارشال و کمک به بازسازی. اینجا هستش که اصطلاح یورو دلار یعنی دلارهای خارج از آمریکا هم به وجود آمد. یعنی هر آن پولی که خارج از حوزه اقتصادی کشور آمریکا کار میکنه اصطلاحاً بهش میگن یورو دلار، که این سپرده ها و نرخشون، نرخ سود بانکیشون همونجوری که عرض کردم در خارج از ایالات متحده هم مهم هستش. قراردادهای آینده وجود فدرال هست، فیوچر در واقع آینده هست برای 3 ماه، 6 ماه یا بیشتر. برها 3 ماهش به ما نزدیکتر هست. و سایر شاخصهایی که عرض کردم خدمتون هم در این چارچوب کاربرد دارن و میتونه به ما در وضعیت آتی اقتصادی آمریکا ایالات متحده کمک بکنن در بررسیشون. بررسی بسیار ریز
و بسیار مهمیه، ولی اگر این برداشت کاملی شما از این موضوع داشته باشید می توانید آینده دلار رو پیش بینی بکنید، تحلیل بکنید و این تحلیلگری به شما کمک میکنه که بدونید که روی چه مواردی در کجاها چه خدمات چه کالا و یا چه ارزهایی سرمایه گذاری بکنید یا اینکه سرمایه گذاریتون رو در واقع خارج بکنید. حوزه اقتصادی اروپا دیگر حوزه است که در اون فعالیت‌های زیادی انجام میشه. همونجا که میدونید اروپا تعداد زیادی کشور داخلش هستش، یوروپیان کامیتی، ولی در داخل حوزه اقتصادی اروپا منطقه دیگری تحت عنوان منطقه یورو یا پول رایج یورو وجود داره، مثل آلمان، مثل فرانسه، مثل یونان و بقیه کشورها که اینها واحد پول مشترکی تحت عنوان یورو دارن. در نتیجه این موارد در رابطه با اونها صدق میکنه و در چارچوب میگنجه. چیزهایی که برای ما در حوزه اروپا مهم هستش، بانک مرکزی اروپا هست، European Committee Bank، ECB اصطلاحاً بهش میگن. اهداف اون خط معیشیاش واسه ما مهمه. صحبت هایی که رؤسای این بانک ها انجام میدن، این بانک انجام میدن، نظراتی که در واقع وزرای دارایی هست یا آمارهایی که کشورهای مختلف و مهم مثل آلمان و فرانسه دارن برای ما مهمه. نرخ سودی که توسط این بانک تعیین میشه در اروپا مهم هستش. با افزایش نرخ سود بانکی ما شاهد افزایش تورم و گاهن معکوس اون در عنوان کاهش تورم روبرو هستیم. اقتصاد اروپا یک اقتصاد بیشتر صنعتی است، بر پایه صنعت، تولید و صادرات و واردات شکل گرفته و سیستم ها و آمارهایی مثل آمارهای اقتصادی، نرخ بیکاری، GDP و چیزهای شبیه این بیشتر روش تاثیرگذار هستش تا آمارهای مالی هم به نسبت تاثیر خوبی دارن، ولی اینها مهمتر هست براشون. سپرده های یورو برامون باز مجددا مهمه. یورو یعنی پول های خارج از یا یوروی خارج از اتحادیه اروپا. اوراق قرضه 10 ساله دولتی اروپا مهم هستش که اصطلاحاً بهشون بوند میگن. بوند همون اوراق قرضه که در آمریکا بانک مرکزی در عنوان تریجری نوت صادر میکرد، اینجا به اسم بوند هست. و سایر اطلاعات اقتصادی منطقه اروپا از جمله مواردی که خدمتتون عرض شد، مثل نرخ بیکاری و تولید و سفارشات کارخانجات و غیره و غیره. ما اینها رو در منطقه یورو یا اروپایی که واحد پولش یورو هست بررسی خواهیم کرد و بر اساس اون قیمت آینده ارزش آینده یورو در برابر بقیه ارزها، کالاها و خدماتی که در اون منطقه تولید میشه رو میتونیم بررسی بکنیم. اقتصاد دیگری که بسیار مهم است و در رده سوم قرار داره بعد از اتحادیه اروپا، اقتصاد ژاپن هست. اقتصاد ژاپن در آسیای شرقی میدونید که اقتصاد صنعتی است با راهکارهای خاص خودش. نیروی کار بسیار اونجا مهمه و خیلی موارد مختلف است. چیزایی که در اقتصاد مالی ژاپن برای ما مهم هستش، بانک مرکزی ژاپن هست، بانک آف ژاپن، BOJ اصطلاحاً بهش میگن، و این بانک سیاست‌هاش و راهکارهاش، صحبت به اصطلاح رؤساش، اینها مهم است. ولی ژاپن بین 7 کشور صنعتی در دنیا تنها کشوری است که بانک مرکزیش به اصطلاح تصمیمات دولت وابسته است و در این مورد ما بیشتر به وزیر دارایی، سخنان وزیر دارایی بیشتر توجه میکنیم تا خود رؤسای در واقع بانک. پس ما وزارت دارایی و سخن وزیر دارایی مهم است. سیاست‌هایی که برای بانک مرکزی ژاپن مشخص میشه. اوراق قرضه دولتی مهمه، فرضاً اوراق قرضه 30 ساله که نرخ سود اونها چنانچه افزایش پیدا بکنه و یا کاهش پیدا بکنه منجر به کاهش و یا افزایش در واقع ارزش ین خواهد شد. اینجا هستش که قیمت دوگانه‌ای بین ارزش یک اوراق قرضه و نرخ سود اون وجود داره که بعداً خدمتتون توضیح خواهیم داد. اطلاعات اقتصادی دیگر ژاپن بیشتر در زمینهای صنعتی شکل گرفته، نرخ بیکاری، قیمت مسکن، تولید، سفارشات کارخانجات و چیزهای بهره وری و اینها مواردی هستش که در ژاپن برای ما خیلی مهمه. شاخص نیکی 225 مهم هستش. در واقع
شاخصی هستش که 225 شرکت برتر ژاپنی رو قیمت سهامشون رو در واقع مشخص میکنه، سهام مجموع رو، و این ها نشون دهنده نفس کشیدن اقتصاد ژاپن هستن. پس اگر اقتصاد در ژاپن خوب باشه، کالا و خدمات و یا پولشون میتونه پر ارزش و برعکسش کم ارزش بشه. اینا پس برای ما مهم هستن. اقتصاد دیگری که ما بررسی خواهیم کرد در واقع بریتانیا هستش، یا حالا پادشاهی متحده انگلستان، یونایتد کینگدم، که انگلستان هم یکی از اونهاست. بعضیا تصور میکنن که انگلیس یک کشور است، در صورتی انگلستان بخشی از یک کشوری هستش که خب ایالت‌های دیگه‌ای هم مثل اسکاتلند و ولز و غیره هم در اون هستن و فعالیت میکنن. UK علامت مشخصه اونهاست که یکی از اونها از کشور انگلستان است. بنیادهایی که اقتصاد انگلستان اقتصادی مالی صنعتی است، یعنی عکس اروپا، کشور انگلستان یا UK در واقع برگرفته از نوع اقتصاد مالی شامل بانکداری بسیار قوی، بیمه مثل لوید و بقیه گروه ها هستش، و در کنارش هم صنعت و سیستم‌های دیگه وجود داره که کار انجام میده. ولی اقتصاد مالیشون بیشترین درآمد رو و بیشترین گردش رو و براشون داره. به خاطر همین سیستم‌های اقتصادی یه مقدار اهمیتشون در انگلستان متفاوت است. فرضاً شما می‌بینید هر جایی که نرخ سود افزایش پیدا بکنه، سود بانکی، کاهش ارزش ما داریم معمولا در کشورهای صنعتی، ارزش پول داریم، ولی در انگلستان عکس این هستش. معمولا با افزایش نرخ سود شما شاهد افزایش حتی نرخ هستید که حالا بعدها علت‌ها و سازوکارهاشو خدمتتون عرض می‌کنم. بنیادهای مؤثر بر اقتصاد مالی انگلستان اولیش بانک آف انگلند هستش، بانک مرکزی انگلستان هست که مستقله از دولت و بر این اساس تصمیماتی رو میگیره، نرخ به اصطلاح سود بانکی چاپ اسکناس شبیه این رو کنترل میکنه. پس نرخ سود این بانک برای ما مهمه، صحبت رؤسای این بانک برای ما مهم هستن. از دیگه موارد خود دولت هست، وزیر به اصطلاح دارایی مهمه صحبتایی که انجام میده و تاثیرگذاره بر رشد اقتصادی و یا معکوس کردن اون. پس ما به سخنان رئیس بانک مرکزی، وزیر به اصطلاح دارایی انگلستان میتونیم توجه بکنیم در مسئله اقتصادی انگلستان. نرخ‌های بهره بانک‌هاشون رو بررسی قرار میدیم که معمولاً عکس بقیه خیلی از جای دنیا عمل میکنه. اطلاعات اقتصادی انگلستان هست که حالا اینجا اطلاعات مالیشون، تراز پرداخت‌ها، عرضم به حضور شما چیزهای دیگه و مالیشون بیشتر جلوه‌گر هست، هرچند که خب چیزهایی مثل GDP و غیره هم در اقتصاد مالی انگلستان بسیار مهم هستن و روی ارزش ارز و سایر خدماتشون تاثیرگذار هستن. یکی از مواردی که بسیار ایجاد سر و صدا میکنه و روی پول ملی انگلستان و اروپا تاثیر داره، عبارت است از عضویت انگلستان به اتحادیه اروپا که خیلی وقتا رأی‌گیری هایی شده و کارهایی انجام شده، ولی یکی از علت‌های مهمی که باعث شده که اقتصاد انگلستان به اقتصاد اروپا نپیونده، قدرت اقتصاد مالی این کشور هست. بازارهای مالی لندن در واقع مهمترین بخش درآمدی این کشور رو شامل میشن که اگر به اتحادیه اروپا بپیونده، درست از نظر صنعتی بهش کمک میشه، ولی از نظر مالی ممکن است که موقعیت خودش از دست بده که ظاهرا در این مقطع انگلیس‌ها از این قضیه مقدار تفره میرن و تمایلی به پیوستن اتحادیه اروپا ندارن. هرچند که هر وقت صحبت از این قضیه هست، نرخ برابری یورو به پوند نزدیک میشه، به یک نزدیک میشه و هر وقت که این صحبت نیست از هم دیگه فاصله میگیره. پس اقتصاد انگلستان اقتصاد مالی صنعتی است که ما جنبه‌های مختلف مالی اون رو دست کم نباید بگیریم برای تحلیلمون. اقتصاد دیگری در حوزه اروپا وجود داره تحت عنوان کشور سوئیس. میدونید که اقوام مختلفی در سوئیس زندگی میکنن و فعالیت میکنن. به هر حال منطقه آزادی است، منطقه امن بانکی است، منطقه هستش که تقریبا کمترین آسیب‌های ممکن تا جنگ‌های مختلف و بحران‌های جهانی بهش وارد شده. بنیادهای مؤثر در واقع در سوئیس
مهمترینش نرخ‌های بهره یا نرخ‌های سود بانک‌ها هستش. در سوئیس که با افزایش کاهشون عمل کردش مثل انگلستان هست عمل میشه و بعد از اون نقش پناهگاه امن فرانک هست. میدونید که سوئیس محل مناسبی برای سپرده‌گذاری است. پول‌های زیادی از سرتاسر دنیا در اون سپرده‌گذاری شده از بابت امنیت مالی و چیزهای شبیه این. در واقع مهمترین اصل در اقتصاد سوئیس امنیت هست. چنانچه امنیت بر هم بخورد در هر جای دنیا و سوئیس فرانکش ارزش پیدا میکنه و هر وقت کاهش پیدا بکنه این امنیت به اصطلاح افزایش پیدا بکنه وضعیت سوئیس جور دیگری رقم میخوره. پس اقتصاد سوئیس مهمترین بخشی که برای ما مهم است داخلش امنیتش هست و نرخ‌های در واقع سود بانکیشون. سایر شاخص‌های اقتصادی هم در سوئیس اعلام میشه ولی معمولاً تأثیر خیلی زیاد و شگرفی در برابری ارزششون و یا خدمات و کالاهاشون توی سرتاسر دنیا نداره. استرالیا و کانادا در واقع کشورهایی هستند که معمولاً توی اقتصادشون صادرات مواد اولیه و اینها خیلی مؤثر هستش. در واقع بنیادهایی که در اقتصاد این کشورها مؤثرن بنیادهایی هستن که در چارچوب استخراج و فراوری و صادرات در واقع کالاها مواد اولیه استفاده مثل چوب هست، مثل مواد معدنی و چیزهایی شبیه این. این نوع اقتصادها رو اصطلاحاً اقتصادهای وابسته به کالا یا ارزهاشون و ارزهای وابسته به کالا عنوان میکنن. در واقع این دو تا کشورهایی هستن که به علت صادرات زیادشون ارزهاشون به تورم جهانی، قیمت کالاها در سرتاسر جهان ارتباط داره. چنانچه ارزش کالاها در سرتاسر جهان افزایش پیدا بکنه، ارزش ارز این کشورها افزایش و چنانچه کاهش پیدا بکنه، ارزش ارزششون کاهش پیدا میکنه. و اینجا هستش که شما برای تحلیل اقتصاد این دو کشور و کشورهای مشابه اینها نیازمند در واقع تحلیل و داشتن قیمت کالاها در سرتاسر یا مواد اولیه در سرتاسر جهان هستید. استرالیا اصطلاحاً به کشوری معروف هستش که مواد اولیه زیادی رو تولید میکنه، فراوری میکنه، جمعیت کمی هست، یک قاره بزرگه و بنیادهای اقتصادی که مهم هستش براش به نوعی مواردی مثل تولید، بهره‌وری، نرخ بیکاری و قیمت کالاها بازش مهمه. Reserve Bank of Australia در واقع بانک مرکزی استرالیا هستش که نرخ سود بانکی رو تعیین میکنه، چاپ اسکناس در اختیارش هست و سیاست‌هایی رو که در واقع پیش میبره. میدونید که در واقع استرالیا جزء اولین بانک‌هایی بود که در سرتاسر دنیا استقلال خودش رو از دولت محلی به دست آورد و مبنا و سیاستشون در واقع تحلیل و پردازش کالاهای مواد اولیه و صادرات و اقصا نقاط دنیا هست. استرالیا هم همچون نیوزیلند در منطقه آسیای شرق قرار داره و اقتصادشون به اقتصاد ژاپن وابسته است. درگیری به اصطلاح بیشتر صادراتشون به این کشور هست و ارزش ین و اقتصاد ژاپن روی اونها بی تاثیر نیست، تاثیرگذار، تاثیر مستقیم داره و شما نوسانات اقتصادی که در کشور ژاپن می‌بینید به نوعی در کشور استرالیا و نیوزیلند هم تاثیرگذار هست. بعد نیست بدونید که ارز نیوزیلند رو اصطلاحاً بهش کیوی میگن و به این اسم معروف هستش. کشور دیگه ای که مهم هستش کشور کاناداست که در شمال قاره آمریکا قرار داره. این کشور از نظر اقتصادی به ایالات متحده خیلی وابسته است، ارزش وابستگی داره و مواد اولیه مثل نفت و غیره رو هم صادر میکنه. در واقع نفت یکی از موارد مهمی شده که کشور کانادا بهش وابستگی پیدا کرده، چوب و سایر مواد اولیه، و از این نظر شکوفایی خوبی رو برای اقتصاد کانادا به همراه آورده. در واقع دلار کانادا که اصطلاحاً معروف به لونی هست، پرنده لونی، پرنده هستش که روی سکه های $1 کانادا میبینید، نماد این کشوره و از بابت پول و
بنیادهایی که روی اقتصاد کانادا تاثیرگذار هستند، بانک مرکزی در واقع کانادا هست. بانک مرکزی کانادا نرخ بهره رو، نرخ سود رو در واقع تعیین میکنه در کشور کانادا که معمولا در راستای تولید هستش و سایر شاخصهای اقتصادی مثل نرخ بیکاری، جی دی پی، تراز تجاری و اینها هم جزء موارد مهمی هستش که کانادا رو مشخص میکنه و جمعیت کم و پهناوری خیلی زیادش در واقع زمینه‌های اقتصادی خیلی خوبی داره. معمولا این دو تا کشور استرالیا، کانادا و گاهن نیوزیلند که عرض میکنم خدمتون، اونجایی که ما معمولا در کالاها سرتاسر دنیا تورمی داریم و ارزش افزوده داره، جزء معدود ارزهایی هستند که طی دهه گذشته و بیشتر مرتب افزایش قیمت داشتن، افزایش ارزش داشتن و شما می‌بینید که با اینکه بانک مرکزی استرالیا مثال بیشترین نرخ بهره رو در دنیا مثلا در کشورهای صنعتی داره، ولی با این اوصاف باز هم بیشترین افزایش ارزش ارز رو در برابر بقیه ارزها داره. با ترکیب این 7 کشور صنعتی، 7 حوزه اقتصادی، حالا و نیوزیلند، شما ترکیبات مختلفی از ارزها و کالاها و خدمات رو به دست میارید که میتواند به شما تعداد بسیار زیادی از ایندکس های یا شاخص های معاملاتی رو عرضه بکنه. ما همونجور که عرض کردم خدمتون، تحلیل ما تحلیل جفت ارزها، جفت کالاها نیست. ما هر حوزه اقتصادی رو به تنهایی بررسی میکنیم و بر اساس این بررسیمون میتونیم نتیجه گیری بکنیم که وضعیت اقتصادی هر کشور نسبت به کشور دیگه چجوری هست. در واقع چنانچه کشور آ وضعیت اقتصادیش خوب باشه و کشور ب وضعیت اقتصادی نامطلوبی پیدا بکنه، به تدریج ارزهای این دو تا کشور به جهت خاصی که به نفع در واقع کشور برتر هستش میل خواهد داشت و بالعکس. این نوعی از در واقع تحلیل هستش که ما در جنبه‌های مختلف خواهیم داشت انشالله. به تدریج بنیادهای رو به صورت تخصصی تر، به صورت عمیق‌تر و با جزئیات بیشتری بررسی خواهیم کرد.